آدمای مختلف در جاهای مختلف دیدم که همه منو مردی میشناسند که اهل سفره. مقصد تازه سفرم سرزمینیه که به گواه برخی تاریخ شناسان بهشت عدن در اون بنا شده. سرزمین آتروپات و بابک خرمدین. سرزمینی که مرکز شاهنشاهی ایلخانیان از نیل تا آسیای مرکزی بود. سرزمینی که به نخستین پایتخت ایران جدید در دوره صفوی مشهوره و در دوره قاجاریان به عنوان ولیعهد نشین این سلسله انتخاب شد. سرزمینی با آب و هوای سرد کوهستانی، محل تلاقی درشت کوه البرز و زاگرس در دامان سحند شگفت‌انگیز. این سرزمین اکنون بزرگترین و پرجمعیت‌ترین استان ناحیه شمال غربی ایران محسوب میشه و در همجواری آذربایجان، ارمنستان و نخجوانه. تبریز در طول تاریخ خود با فراز و فرودهای بسیاری روبرو بوده. سنگبنای تبریز کنونی به دوران اشکانی و ساسانی برمیگرده. شهر کنونی تبریز بر روی خرابه‌های شهر تبرز بنا شده. این شهر در زمان حکمرانان اشکانی تبار ارمنستان پایتخت این منطقه بوده. اوج شکوفایی تبریز مربوط به دوره ایلخانیانه که در این زمان پایتخت قلمروی پهناور از نیل تا آسیای مرکزی بود. این شهر در سال 1500 میلادی و در زمان پایتختی صفویان به عنوان پنجمین شهر پرجمعیت جهان شناخته میشد. شهر تبریز دارای تاریخی طولانی و پرآشوبه که نخستین نشانه‌های کشف شده تمدن باستانی در اون به 1500 سال پیش از میلاد مسیح برمیگرده. بیشتر آثار تاریخی پابرجا در این شهر متعلق به دوره‌های ایلخانیان، صفویان و قاجاریانه. نمونه زنده‌ای از دوران شکوه گذشته رو میشه اینجا در قامت این بنای 700 ساله که بخشی از بازمانده‌های ایوان جنوبی ارگ علیشاه دید. ارگ تبریز بنای آجریه که پیش از سال 701 خورشیدی بر روی آواره‌های مسجدی ساخته شده و از نظر سادگی، اندازه و پایداری چشمگیره. در هنگام ساخت ارگ، گویا تاج الدین علیشاه درباره اندازه طاق کسرای این بنا سوال می‌کند. زمانی که معماران اندازه دقیق طاق را به علیشاه می‌گویند، وی از آنها می‌خواهد این طاق را حدود نیم متر بزرگتر بسازند. معماران نیز مجبور به اطاعت شدند. از طرف دیگر، فونداسیون سازه یا همان شالوده آن تحمل این اضافه بار را نداشت. به همین خاطر متاسفانه طاق شکست و کاملا فرو ریخت. از این رو امروزه خبری از این طاق بزرگ نیست. از طرف دیگه فوت زود هنگام علیشاه نیز باعث توقف پروژه ساخت این ارگ عظیم شد. ارگ علیشاه منتسب به تاج الدین علیشاه جیلانی، وزیر سلطان محمد خدابنده و وزیر بهادر خان بود. از اونجایی که یک تاجر طلا و جواهر بود، پاش به دربار گورکانی باز میشه تا جایی که به وزارت میرسه و در زمان وزارتش کارهای بسیار مهمی میکنه. مساجد زیادی، مدارس و از همه مهمتر عمارت‌های متعدد میسازه، به طوری که عمارت فردوس در بغداد با 4000 کارگر رو تأسیس میکنه. بعضیا اون رو تبریزی و بعضیا گیلانی میدونن. در اصل اون تاجر جواهرات بود. پس از مشروطه در زمان حمله ارتش روس به ایران، مردم تبریز قیام کردند.
مردم باز هم ارگ تبریز را به عنوان پایگاه نظامی خود در برابر حملات روس‌ها برگزیدند. متاسفانه در سال 1290 هجری شمسی تبریز سقوط کرد. روس‌ها موفق شدند در آن سال تبریز را فتح کنند. پس از سقوط تبریز این ارگ به دست روس‌ها به توپ بسته شد. بنای نخستین ارگ در سالهای 676 تا 697 شمسی، یعنی به مدت 21 سال، به منظور آرامگاه بزرگ در صحن مسجد علیشاه انجام شد. با فرو ریختن سقف و مرگ علیشاه ساخت این بنا متوقف میشه تا اینکه در بین جنگ‌های ایران و روس در سالهای 1183 تا 1208 و جنگ بین ایران و انگلیس در 1238 ناخودآگاه ارگ تبدیل به یک منطقه نظامی میشه تا اینکه عباس میرزا دستور ساخت کارخونه ریختگری، توبریزی و سربازخونه و ستاد فرماندهی جنگ رو میده. در کل در دوره‌های متعدد قاجار این منطقه برج و باروی شهر و انبار مهمات محسوب میشد. شما الان این قسمت ها رو چه ملاحظه میکنید؟ اینا جای توپه، ولی بنا به قدری محکم بوده که فقط میبینین چند تا از آجراش انداخته، یعنی واقعا خیلی محکمه این بنا. حساب کنین از قرن هفتم تا حالا، از زمان که آقاگرنه و گرگرنه تبریز بودن این بنا درست شده. ارگ تبریز این بنای کهن، گویا ریختندش از آهن. سر و گردن ستبر و سر بلند، سر به گردون به سان کوه سهند. کهکشانی به طالع مریخ، تا عطارد نویسدش تاریخ. این همه زخم و ضربه خورد و هنوز سر پا برج و بارویی پیروز. بس که این پهلوان امان و امین، آسمانش نمیزند به زمین. سید محمد حسین بهجت تبریزی متخلص به شهریار، شاعر ایرانی و اهل تبریز بود. او به زبانهای فارسی و ترکی آذربایجانی شعر سروده. شهریار در سرودن گونه‌های دگرسان شعر فارسی مانند قصیده، مثنوی، غزل، قطعه، رباعی و شعر نیمایی چیره دست بود. شهریار در تبریز در خانواده‌ای بستان‌آبادی از روستای خشکناب به دنیا آمد. شهریار در جوانی در تهران با بزرگان هنر و ادب همنشینی و دوستی داشت، از جمله با ابوالحسن صباح، محمد تقی بهار و عارف قزوینی. در سالهای بعد نیز با نیما یوشیج و هوشنگ ابتهاج دوستی و رابطی داشت. درود بر شما استاد شهریار. مهمترین آثار شهریار به زبان آذری منظومه حیدربابا و منظومه سحندی. و 27 شهریور را به واسطه روز درگذشت او روز شعر و ادب فارسی نامیدند. سلام خانم. سلام. خسته نباشید. سلامت یه باشید. بلیط محبت کنید. خیلی ممنون. کارت فرهنگی بازنشستگی داری؟ بله. خدمتتون. برای فرهنگی رایگان بفرمایید. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. او اولین دفتر شعر خودش رو در سال 1310 با مقدمه ملک الشعرای بهار، سعید نفیسی و پژمان بختیاری منتشر کرد.
علاوه بر استادی در شعر، وی استاد ستار هم بود. پیرم و گاهی دلم یاد جوانی می کند، بلبل شوقم هوای نغمه خوانی می کند. همتم تا می رود ساز غزل گیرد به دست، طاقتم اظهار عجز و ناتوانی. بلبلی در سینه می نالد هنوزم کین چمن، با خزان هم آشتی و گلفشانی می کند. ما به داغ عشقبازی ها نشستیم و هنوز چشم پروین همچنان چشمک فرانی می کند. نای ما خاموش ولی این زهره شیطان هنوز با همون شور و نوا دارد شبانی می کند. گر زمین دود هوا گردد همانا آسمان، با همین نخوت که دارد آسمانی می کند. آمدی جانم به قربانت، ولی حالا چرا؟ بی وفا حالا که من افتادم از پا چرا؟ نوشدارویی و بعد مرگ سهراب آمدی، سنگ دل این زودتر میخواستی، حالا چرا؟ یه ترکی ما بس عزیز است و زبان مادری، لیک اگر ایران نگوید لال باد از وی زبان. مردان باشد که حق گوید چو باطل رخنه کرد، هم بایستد بر سر پیمان حق تا پای جان. یا در جای دیگه میگه تو همایون مهد زرتشتی و فرزندان تو پور ایرانند و پاکای نژاد آریان. اختلاف لهجه ملیت نزاید بهر کس، ملتی با یک زبان کمتر به یاد آرد زمان. گر بدین منطق تو را گفتند ایرانی نیی، صبح را خوانند شام و آسمان را ریسمان. مادر ایران ندارد چون تو فرزندی دلیر، روز سختی چشم امید از تو دارد همچنان. بی کس است ایران، به حرف ناکسان از ره مرو، جان به قربان تو ای جانان آذربایجان. در دهه‌های اخیر جابجایی و حمل و نقل در شهرها، به ویژه شهرهای پرجمعیت، همواره به عنوان یکی از اصلی ترین چالش‌های شهری مطرح بود. حمل و نقل ریلی نسبت به دیگر سیستم‌های حمل و نقل از نقش مؤثرتری در جابجایی مسافران برخورداره. امروزه با گذشت 152 سال از آغاز فعالیت اولین خط مترو در جهان، این وسیله به عنوان یکی از نشانه‌های پیشرفت و توسعه شهرها و کشورها محسوب میشه. طراحی مترو در ایران در سال 1353 در تهران شروع شد و شاید بتوان این تاریخ را زمان رسمی ورود مترو به ایران دونست. تبریز هم از همان ابتدای فکر تأسیس مترو در ایران به عنوان یکی از شهرهای هدف مد نظر بود. متروی تبریز به صورت رسمی از 5 شهریور 1394 با راه اندازی فاز نخست خط 1 در حد فاصل ایستگاه الیگولی تا ایستگاه استاد شهریار به بهره برداری رسید. قطار شهری تبریز دارای 4 خطه که عملیات حفاری تونل عمیق خط 1 به طول 17 کیلومتر و 200 متر با 18 ایستگاه پایان یافته و همکنون 12 کیلومتر از آن در حال خدمات رسانی به شهروندان. پیشینه قطار شهری در شهر تبریز به بیش از 100 سال پیش میرسه. زمانی که قاسم خان والی اولین شهردار تبریز که تحصیل کرده دانشگاه نظامی سنسیر بود و آشنایی کامل با زندگی اروپایی روز داشت، تصمیم میگیره تبریز رو هم مدرن کنه. به همین خاطر
در سال 1280 تراموا رو راه میندازه تا اینکه در سال 1288 1000 روز تبریز رو اشغال میکنه. اون وقت به جای تراموا میگفتن قونقا و محل استقرار تراموا رو میگفتن قونقاباشی. از سال 1280 تا 1320 یعنی 40 سال همین قونقاها یا قونقاباشی ها مردم تبریز رو از یک ایستگاه به ایستگاه دیگه میبردن. البته اون زمان لوکوموتیو در کار نبود، نیروی محرکه واگن ها اسب‌ها بودن. اسب‌ها واگن ها رو روی ریل میکشیدن و مردم شهر رو از ایستگاهی به ایستگاه دیگه منتقل میکردن. بسیاری از شهرهای ایران شبهای زیبایی دارند که توجه گردشگران رو به خودش جلب میکنه. تبریز زیبا هم جزو شهرهاییه که شبهای رویایی و خاطره انگیزی داره. این جذابیت ها ساعاتی خوش رو به منظور گردش و تفریح شبانه در تبریز برای گردشگران فراهم می کنند. شاید بعد از یک روز کسالت‌بار کاری پارک الیگولی بهترین مکان برای استراحت و تفریح تبریزی‌ها باشه. شب و روزهای این پارک از لحاظ شلوغی و ترافیک رفت و آمد فرق چندانی با هم نداره، اما زیبایی‌های پارک در شب با ایجاد نورپردازی‌های جذاب چهره زیبا و طبیعت جذاب اون رو چندین برابر زیباتر می‌کنه. الگلی یا شاهگلی تا پیش از روی کار آمدن صفویان بزرگترین منبع آب و ذخیره آب برای آبیاری باغ‌های شرق تبریز تا دروازه تهران بود. صفویان شن و ماسه و نخاله داخل استخر رو خالی می‌کنند و دور تا دور استخر رو سنگچین می‌کنند. قاجار برای رفاه مردم دور تا دور استخر رو خیابون کشی میکنه برای عبور و مرور. و جالبتر از همه اینه که اینو واگذار میکنه به شهرداری تا محل تفرج و گردشگاه مردم میشه. اگه به تبریز اومدید و علاقه‌مند بودید شب خودتون رو در یه مکان تفریحی سپری کنید، پارک الیگولی میتونه جزو اولویت‌های شما باشه و خاطرات خوش و هیجان انگیزی از سفر برای شما به جا بذاره. کمتر پیش اومده گردشگران خارجی وارد ایران بشن و از خوردنی‌های ما تعریف نکنن. ایران
یکی از شاخصترین کشورها در پخت خوردنیه. فرقی نمیکنه که چگونه سفر میکنید و به کجا میرید، اما زمانی که مسافر باشین مکان خوب برای خوردن یکی از قسمت‌های مهم سفر شماست. طعم خوش بعضی خوراکی‌ها همیشه در خاطره میمونه و لحظات شیرین و بیادموندنی گردش با مزه خوب خوراکی‌ها عجین میشه. من در یه رستوران سنتی قصد دارم دلی از غذا درآرم. سپاس. خواهش می‌کنم. اجازه است؟ با اجازه. سرآشپز اکبر فرهمند میزبان من میشه. قرمه شورباسه. قورما شورباسه. بله. غذای مخصوص آذربایجان. بله. از چه موادی تشکیل شده این؟ قورما شورباسی از گوشت گوسفند، بله. از رانش، بله. بعد از دنده گوسفند، بله. با دنبه. وای چتری. هم خوشبوه، امیدوارم خوشخوراک هم باشه. هست. حتما هست. بله. مراحلش چیه؟ اول گوشت گوسفند رو خب. از رونش درست. جدا میکنیم. بله. بعد با کاملا تفتش میدیم. بله. بعد وقتی یه ذره تفت دادیم دنبه ها رو اضافه ریز می‌کنیم. میکنیم، قاطی درسته. اینا. بعد اونقدر اینو ما باید تفت بجوشه؟ تفت میدیم که این دنبه روغنش قاطی گوشت میشه. درسته. بعد ما یه ظرفایی داریم که میریزیم داخل اونا، میگیم چوب. خب چرا؟ میریزیم داخل اون تا این روغن داخل اون ظرفه که میمونه. خب. قدیما تو سردابه نگه میداشتن که جای سرد بود، الان ما تو یخچال میذاریم. کاملا این روغن دنبه میره تو جون این گوشته. برای اینکه طعم دنبه بگیره. بله کاملا. باید یه مدت بمونه. بله تقریبا کم 2 هفته باید بمونه. خب حالا چگونه باید سروش کرد؟ الان آبش رو ریختیم کاملا. بله. موادش میمونه. بله موادش میمونه. یه 2 تیکه هم آروم دنبه قاطیش کنیم. بله مخصوص بله. بعد جوونا خدمتتون بذاریم که سرد نشه. پس الان نونو کلید میکنیم. میکنیم توش. برای برای که خودت تیلیت هم قاشق نیاوردی با هم تنهایی بخورن. بفرما ما نهار دیر وقت میل میکنیم. بله. خب حالا مزهش کنیم. بفرمایید. هم عطر سبزی داخلشه. بله. خیلی معطره. سبزی عطرهای- خاصیه این؟ بله با دیگه. نمکش کمه خودم اضافه نه میکنم. نمک به خاطر اینه که هر کی به اندازه که دوست داره. بله کاملا، چون ذائقه ها تو متفاوته. بسیار به خاطر مقوی و سبزی کوهستانه یا سبزی معمولی بازار؟ نه 2-3 تاش سبزی معمولیه، 2 تاش سبزی که فوت خودتونه. بله دیگه چاشنی‌های مخصوصه که معطر کنه. بسیار مقوی و خوش‌طعمه. این گوشت رو برمی‌دارم، یه ذره هم یه از کمی اون از تخم- لپه و بله. برنجتون میذارم. کاملا. درسته؟ الان یه کم زرده از تخم مرغ بذارین استاد که خیلی مقوی برای سن بله. من. یه ذره تخم مرغ هم الان- میذارم بالاش، یه ذره نمک هم میریزم روش. کاملا. بعد میگم بی زحمت قاشقتون هم بردارین. جسارت. خب بعد لقمه یه قاشق هم ماست از روش میل بفرمایید ببینید چاشنیش چی میشه. روش بس نباید ما. نه روش نه، بذارین دهنتون. نمی‌ذارم دهن. آها. الان پشت سرش هم یه ذره از ماست. به نوع سس غذاتون. بله. یعنی کلا اینو اکثرا با ماست میخورن. بودن سالاد و سیرترشی ربطی به غذا نداره، تنها برای کمک. نه آه. ما کلا تو آذربایجان مثلا آبگوشت و کله پاچه و نمیدونم قورما شورباسه حتما کنارش مخصوصا ترشی داره. آقایونشون حتما سیرترشی رو میخورن. اگه گذرتون به تبریز افتاد، بخش شکمگردی یادتون نره. قورما شورباسه رو یادتون نره. حتما مزه کنید. پشیمون نمیشید.
صبح روز بعد من به یکی از خیابان‌های قدیمی شهر سری میزنم، خیابان تربیت، با قدمتی حدوداً 400 ساله. شهر تبریز در زمان حکومت قاجاریان مکانی برای سکونت ولیعهدها بوده و امروزه حدود 300 خانه تاریخی در تبریز بازگو کننده اتفاقات و رویدادهای زمان خودشون هستند. یکی از این خونه ها خونه حریریه. خونه های قدیمی بوی تاریخ میدن. بناهایی که زمانی محل زندگی خانواده ها بودن ولی امروزه نمادی شدن برای نمایش زمانهای قدیم. با داخل شدن به بلوک‌های اندرونی و بیرونی این خانه چنان نقش‌های هنرمندانه‌ای می‌بینید که هوش از سر شما میبره. شگفت‌انگیزه، خیلی زیباست، سراسر رنگ و نقش. بی خود نیست بهش بگن اتاق شاه نشین. خیره کننده است، واقعا زیباست، واقعا زیباست. هم رنگ ها و هم نقش ها و هم قصه هایی که در این دیوار دیده میشه انسان رو محو خودش میکنه. خیلی زیباست. نقش‌های اصیل ایرانی که به سبک قجری کشیده شدند. این نقوش روح‌نواز داستان‌های اساطیری و داستان یوسف و زلیخا رو به تصویر کشیده که با رنگ‌های چشم نواز مزین شدند. خونه حریری آینه تمام نمای هنر دیوارنگاری قجریه. این خانه در اوایل سلطنت قاجار ساخته شده و دارای دو حیاته، حیات اندرونی و حیات بیرونی و دارای دو بلوک خونه هستش. نمای بیرونی و داخلی خونه تماماً دیوارنگاری شده و موضوعاتش هم مربوط به اساطیر کهن و داستان‌های تاریخی. به جرئت میشه گفت خونه حریری تبریز یکی از بهترین نمونه‌های نقاشی دیواری در نوع خودشه که در تمام ایران مشابهی نداره. این خانه به دلیل نقاشی‌هایی که سراسر سقف و دیوارهای اون رو پوشونده یکی از پرنقش و نگارترین خونه‌های تبریز به حساب میاد. ایران مساجد با شکوه زیادی داره که هر کدوم از اونها شاهکاری از هنر و معماری هستند و در بازدید از اونها سرشار از احساس معنویت میشید. یکی از مساجد تاریخی و با شکوه ایران مسجد کبوده، مسجدی که به خوبی معماری پس از اسلام ایران رو به نمایش گذاشته و یکی از معدود مساجد آبی رنگ دنیاست. تمامی این دیوارهای آجری پوشیده شده بود از کاشی‌های فیروزه‌ای و لاجوردی که الان قسمتی از اون باقی مونده. یک آن چشاتون رو ببندید و تصور کنید که این دیوارهای آجری پوشیده شده باشه از
کاشی‌های لاجوردی و فیروزه‌ای. چه منظره شگفت انگیزی میشد. در زلزله‌ای که در سال 1193 هجری قمری اتفاق افتاد، بنای این مسجد آسیب‌های زیادی دید و حتی گنبد آن هم ریزش کرد. اما همین باقی مانده‌های کم هم به خوبی شکوه و هنر معماری این مسجد رو نشون میدن. این مسجد منحصر به فرد نماینده‌ای از معماران کهن ایرانه و تنها اثر به جا مونده از دوره فرمانروایی قراقای‌اللوها در پایتخت آنها یعنی تبریزه. چیزی که این مسجد رو تا این حد معروف و زیبا کرده استفاده از کاشی‌های معرق و نقش و نگارهای پرجزئیاتیه که در طراحی داخلی و خارجی اون به کار رفته و اثری اعجازانگیز رو خلق کرده. علاقمندان به آثار هنری عاشق این بنای تاریخی هستند، چرا که کاشی‌های معرق فیروزه‌ای و لاجوردی که توسط معماران خبره اون زمان استفاده شده بسیار شگفت‌انگیزه. از نظر خیلیا اینجا به بنای فیروزه‌ای اسلام معروفه. البته این مسجد نام‌های دیگه هم داره، گوی مسجد، مسجد مظفریه و مسجد جهانشاه. این بنا طبق کتیبه سردر اون که قسمتی از اون باقی مونده در سال 845 هجری و شمسی، یعنی در زمان حکمرانی جهانشاه، یکی از مقتدرترین حکمرانان طایفه قراقای‌اللوها ساخته میشه، البته به دستور دخترش صالح خانم. چقدر باشکوهه. پیرامون گنبدخانه مسجد رو شبستان در بر گرفته و مسجد هیچ میان سرایی نداره. معمار مسجد کبود اون رو به گونه‌ای ساخته که کاملاً با آب و هوای تبریز سازگار باشه و در هر دوره‌ای از سال به شش بند کشی شدن. بسم الله الرحمن الرحیم. انا فتحنا لک فتحا مبینا. جالبه، پیرامون شبستان بزرگ سراسر آیه هایی از سوره فتح حکاکی شده که نشان از فتوحات جهانشاهه. البته در سردر ورودی هم نام جهانشاه با روکش طلا قبلا حکاکی شده بود. واقعا چه عظمتی داره این ستون‌ها. در پایین ستون‌ها برای جاکفشی مکانی را آماده کردن و مهمتر از همه در ترمیم و مرمت کاشیکاری‌ها تلاش کردن که کاشیکاری‌های قدیم رو از بین نبرن. این کاشیکاری قدیم ماست و اینم مرمت شده.
این مسجد در واقع چند منظوره بوده، هم جنبه مسجد و هم مقبره داشته و در سرداب آن 2 قبر هست که میگن محل دفن جهانشاه و همسرش بوده، هرچند که امروزه این قبرها خالی هست. اما بر اساس شنیده ها در موزه شهر جسد زن و مردی قرار گرفته که در صحن مسجد کبود کشف شده. بله، اینم زوجینی که جنازهشون در صحن مسجد کبود کشف شد. البته به شکل جنینی دفن شدن، چون در گذشته بعضیا جنازه ها رو در کوزه دفن می‌کردن، بعضیا هم به این شکل جنینی. و جالب اینجاست به همراه جنازه وسایل اولیه مثل غذا و ابزار کارشون رو هم در کنارشون دفن می‌کردن. قدمتش میرسه به 800 تا 1200 سال پیش از میلاد، یعنی عصر آهن دوم، و تاریخ کشف اون هم 1378 شمسی. جالبه بدونید در عمق 8 متری پیدا شده، یعنی نشون میده که بر اثر مرور زمان با زلزله ها و عوامل طبیعی هی این خاک ها انباشته شد در روی این جنازه ها. ایجاد موزه در تبریز برمیگرده به سالهای 1306 و 1307. در اون سالها چند سکه در شهر تبریز کشف میشه و اونو در سالن یک کتابخونه به نمایش میذارن. از اونجایی که بازدید کننده ها بسیار استقبال کردن، گروهی از تاریخ دوستان تصمیم میگیرن که برای بازدید چنین اشیایی یک موزه بسازن. به این خاطر در سال 1337 شروع به ساخت این موزه میکنن. موزه آذربایجان دارای آثار تاریخی و هنری متعلق به پیش از اسلام و دوران اسلامیه. موزه آذربایجان دارای گنجینه مهم و با ارزش حاوی 12,000 قطعه اشیاء عتیقه و هنریه که 2300 قطعه از این اشیاء عتیقه و هنری به ثبت رسیده و به دلیل کمبود فضا بخش معدودی از این آثار در بخش‌های مختلف موزه در معرض نمایش برای دوستداران تاریخ و فرهنگ و هنر قرار داره. بسم الله الرحمن الرحیم. چه تابلوی نفیسی. این تابلو 170 سال قبل ساخته میشه. نه از چوب، نه از فلز، نه از گچ. تماماً سنگ مرمره و 3 تن وزن داره. ویژگی های این تابلو اینه که با 3 خط روش نوشته شده، خط ترکی، عربی، فارسی و با آب طلا تزیین شده. جالب اینجا سازنده اون داستانی داره. محمد علی قوچانی اهل تبریز زندگی میکرد در قاهره. ایشون 170 سال قبل تصمیم میگیره این تابلو رو آماده کنه که تماما سنگ مرمره و گفتم 3 تن وزن داره، هدیه کنه به آرامگاه رسول اکرم. پادشاه قاهره قبول میکنه این انتقال رو انجام بده، اما خلف وعده میکنه. بر این اساس آقای قوچانی درخواست میکنه تابلو رو برگردونن به تبریز. میارن به تبریز و زمانی که فوت میکنه این تابلو رو در آرامگاهش نصب میکنن. برای حفظش دوباره اون رو از اون آرامگاه میارن در موزه آذربایجان و فعلا در اینجا هست. یادتون باشه سنگ مرمر با آب طلا و 3 تن هم وزن داره. میخواید
سازنده این تابلو رو ببینید. خودش که خدا رحمتش کنه، اما حسن آقا ببخشید. محمد علی قوچانی سنگلاخ. پایان این بخش از سفرم بازدید از کوه اینالیه. تلکابین تبریز در کوه اینالی تبریز. یک کوه اینالی با یه مردم شهر تبریز، محبوب دل مردم شهر. این تلکابین وقتی سوارش میشید کل شهر زیر پاته و یک غرور خاصی به دست میده. اشراف کامل به تمام شهر دارید و از طرفی مردم شهر وقتی خسته میشن برای استراحت و گرفتن انرژی بهتر پناه میارن به این کوه. بعضیا با راهپیمایی، بعضیا با تلکابین، بعضیا با سنگ‌نوردی، بعضیا هم کنار دریاچه دور زدن. کوه اینالی با وجود تلکابین، دریاچه مصنوعی داغگلی و از هم مهمتر چشمانداز فوق‌العاده که از تبریز میده، یکی از بهترین جاذبه ها برای انداختن عکس سلفی به تنهایی یا همراه با دوستان و خانواده هاست. دوربیناتون رو آماده کنید و یه یادگاری منحصر به فرد از شهر تبریز با خود به خونه هاتون ببرید. دلتون شاد و لبتون خندون. Kervan yerim Sıktı dumanların dağlar ay kadar Allah ay kadar Allah bey Yayla kışla hesayı Çay şamda Tak kemere dolayım Sandayay kadayım Anlamay kadayım Anlamay kadayım Anlamayım Allamay kadam, allamay kaday, dallavey. Bir
gün ömrüm gedər badayay qadan Allamay qadan, allamay qadan Allamay Vurgulu da salay yada Etibarlı bizim dağlar ay qadan Allamay qadan, allamay qadan Allamay Vurgunu da salay yada Etibarlı bizim dağlar ay qadan Allamay qadan Allamay Etibarlı bizim dağlar, bizim dağlar, bizim dağlar Etibarlı bizim dağlar, bizim dağlar, bizim dağlar دست شما در نکنه قربانت، قربانت، مرسی